سلام دوستان عزیز. امروز میخوایم درباره یکی از موضوعات مهم و پرچالش زندگی زوجها صحبت کنیم. خیلی وقتها این رو شنیدیم که میگن زن میگه من رو طلاق بده به این شرط که من مهریم رو کامل بهت میبخشم. ما طرفدار طلاق نیستیم، ولی موضوع مبتلا به جامعه امونه. اگر شما و همسرتون تصمیم گرفتید با رضایت کامل و بدون دعوا و درگیری از هم جدا بشید و خانم بخواد مهریش رو ببخشه، بهتره که این ویدیو رو تا آخر همراه ما باشید. البته ما رو از لایک و کامنت های زیباتون محروم نکنید. اولین کاری که باید انجام بدید یه توافقنامه کتبی و روشن بین خودتون باید بنویسید. این توافقنامه شامل بخشش کامل مهریه توسط خانم و رضایت آقا برای طلاق و توافق درباره مسائل دیگه مثل حضانت فرزند، نفقه، ملاقات فرزند و یا جهیزیه و غیره. بعد از این کار که این توافقنامه نوشته شد، که البته بنده ترجیحاً اعلام میکنم که میتونید در دفترخونه هم اون رو به صورت رسمی تبدیلش کنید. بعد باید در سامانه تصمیم که یک سامانه مربوط به سازمان بهزیستی ثبت نام کنید تا نوبت مشاوره خانواده بگیرید. این مشاوره به شما کمک میکنه راه حل های درست و منطقی رو برای ادامه مسیر پیدا کنید. پس از اون شما و همسرتون باید در چند جلسه مشاوره شرکت کنید. در این جلسات کارشناسان سعی میکنن به شما کمک کنن تا شاید سازش حاصل بشه، اما اگه سازش نشد گواهی به شما میدن مبنی بر عدم امکان سازش. با داشتن این گواهی حالا میتونید دادخواست طلاق توافقی بدید. دادخواست طلاق توافقی رو به دادگاه میدید و دادگاه تعیین وقت میکنه. البته در دفاتر خدمات قضایی باید ثبت دادخواست بکنید. پس از اون قاضی بررسی میکنه که آیا این توافقنامه‌ای که ایجاد شده بینتون بر اساس رضایت کامل بوده و تمام وجوه در اون رعایت شده است یا خیر. پس از اون و اینکه شما متقاعد شدید برای موضوع طلاق توافقی، حکم به عدم امکان سازش و طلاق صادر میشه که اون حکم طلاق رو به دفاتر ثبت رسمی طلاق میبرید و طلاق انجام میشه. امیدوارم با این توضیحات به شما کمک کرده باشم تا در صورت نیاز به طلاق توافقی با آرامش و آگاهی کامل این مسیر رو طی کنید. ممنون که با ما همراه بودید. اگر سوالی داشتید حتما ازم بپرسید. من اینجام تا راه رو برای شما هموار بکنم برای آینده‌تون. بدرود.